تا مارها را از ما دور کند. و موسی به جهت قوم استغاثه نمود و خداوند به موسی گفت مار آتشینی بساز و آن را بر نیزه ای بردار. چی شد؟ مار آتشین بساز، خدا گفته یه چیزی درست کن شکل مار، بعد اونو بساز، یه چوب هم بهش بزن، بعد چیکار کنه؟ بر نیزه ای بردار. خب و هر گزیده شده ای که بر آن نظر یعنی کند. پس ما اسرائیلیا بودن که اینها نیش زده بود، نیش خورده بودن، یعنی مار گزیده بود اونها رو و داشتن میمردن، در این مردن بودن. بله، گناه بر آن نظر کند خواهد زیست. هر کسی بر اون. این مار قصهش چی بود؟ ما میدونیم که مار تو کتاب مقدس سمبل شیطانه. آیا مردم باید به مار نگاه کنن؟ خیر. این ترس و وحشتی که قوم اسرائیل در اون بیابان از مار داشت و از مار میترسید و خدا رفت کنار از اون چیزی که میترسید، همونطور که ایوب گفت اونا اومدن و اینها دیدن، تجربه کردن، حالا داره بهشون میگه ببینید ایمان داشته باشید به این که من این ماری که شما ازش میترسید، از نیشش، مار آتشین، من این رو بر دار بردم، به دارش بردم، تموم شد. تو درس به رحمت من نگاه میکنی که تمام بلاها، بدبختیها، مشکلات و سختی های تو تمام شده. به اون نگاه کن، به ماری که فکر میکنی تو رو میکشه، من از بین بردمش. و اون اشاره به شیطانه که در اصل داره آنچه را که در عهد جدید ما شاهد هستیم رو اشاره بهش میکنه. در غیر این صورت آنچه را که ساختم به عنوان مار برنجین میتونه مثل یه بت بشه. و ما شاهد هستیم در کتاب دوم پادشاهان 18:4 میخونیم که پادشاهی به نام حزقیال که میگه مطابق کلام خداوند قانون گذاشت و زندگی کرد و پادشاهی کرد و تمام قوانین رو رعایت کرد، بت‌ها رو که شکوند، دید بعد از سالها دید یک مار برنجین هست که مردم اونو میپرستن. قرار بر پرستش اون نبود که اون رو بپرستن. و عیسی مسیح با شخص فریسی به نام نیقودیموس در انجیل یوحنا باب 3 در این رابطه صحبت میکنه و اشاره میکنه که زمانی قوم اسرائیل از آنچه که میترسیدن، خدا اون رو نابود کرد، اون مار رو نابود کرد. امروز اگر شما از مرگ میترسید، از مریضی میترسید، از تنهایی میترسید، از بیپولی میترسید، از بیفرزنددار شدن میترسید، تمام ترسات های بر در حضور خدا، اینو بدون عیسی مسیح روی صلیب به خاطر تمام ترس های ما رفته و این گونه داره اعلام میکنه. در انجیل یوحنا 3:14-15 میگه و همچنان که موسی مار را در بیابان بلند نمود، همچنین پسر انسان نیز باید بلند کرده شود. داره پیشاپیش میگه، پیشگویی داره میکنه تا هر که به او ایمان آورد، به خود مسیح ایمان آورد، نه به صلیب. ما صلیب گردن رو میندازیم، صلیب تو کلیسا داریم، این در اصل میشه گفتش که یه شی قتاله است. بارها عرض کردم آیا میشه کسی برادرش رو با چاقو بکشن بعد اون چاقو رو برداره گردنش بندازه، جلو ماشینش بذاره، تو خونش بذاره؟ ما ایمان داریم که عیسی مسیح تمام ترسها و دردها و گناه و هلاکت رو روی صلیب برده. ما اینو نمیپرستیم، ما صلیب رو نمیپرستیم، ما عیسی مسیح رو میپرستیم که بهای گناه ما رو روی صلیب داد. خداوندم به قوم اسرائیل داشت همین اشاره را میکرد که ماری که تو ازش میترسی، من قدرتشو گرفته بودم، توانشو گرفته بودم، تو چرا تصویر اشتباه داشتی؟ و اعلام میکنه پسر انسان نیز میباید بلند کرده شود تا هر که به او ایمان آرد هلاک نگردد بلکه حیات جاوید داشته باشه. و ما میبینیم که این اتفاق افتاد 2000 سال پیش. پس چرا ترسید؟